تایپوگرافی مبحث تداومداری که آغاز شد و به دعوی‌هایی هم انجامید. آقای مسقالی هم یک کتاب، خوشبختانه چون دید حرفش رو نمیتونه همینجوری مدام بگه و کسی گوش نمیکنه، تبدیل به کتاب کرد، نشر نظر در آورده که اصلا تایپ چیست، از کجا آمد، بعد از اختراع حروف چوبی توسط گوتنبرگ که بعدا حروف سربی شد، در خدمت تکثیر انجام شد و همراه چاپ اصلا نام تایپ گرفت به خودش. ماشین‌های تایپ هم برای همین خاطر بودند. لغت تایپوگرافی اون بخش حضور یا رخداد هنرمندانه است که تو گرافیک اتفاق افتاد که آیا می شود کلام یا واژه یا کلماتی رو گونه‌ای نوشت که بار معنایی افزوده‌ای داشته باشه. معروف‌ترین طراحان گرافیک هرب لوبالینه که نمونه‌های بسیار شاهکاری داره که این معنا رو شما در نشانه‌هایی که طراحی کرده می‌بینیم. مثلا اونی که بتونم تعریف کنم، یک مادر اند چایلد نوشته که اون اند رو توی او مادر شکل جنین برده. ما هم اند رو می‌خونیم هم می‌بینیم که یک جنینه. یافتن راهکارهای بصری هنرمندانه و صراحت دادن به درک، هم درک خواندن و هم درک تصویری. تایپوگرافی یعنی این که مثلا ما چطور ممکن است که یک مجله زنانه رو حروفی براش انتخاب کنیم یا طراحی کنیم یا مصرف کنیم که واقعا زنانه بنماد، که فرق میکنه با یک روزنامه ورزشی. شاه رفت امام آمد رو همه یادمونه. فونت بزرگ بلد تیتر روزنامه اطلاعات یا کیهان. آیا اگر همون را نستعلیق می نوشتن اینقدر کار میکرد؟ غیر ممکنه. این باید پر بود، محکم بود. همین تعریف یعنی صفت که داریم میدیم میبینیم که داراست، استحکام داره اون فونت برای این گفتار. اما آیا میتونیم عشق رو هم با همین فونت حالا بنویسیم؟ یا صلح رو؟ غیر ممکنه. صلح یه نوع تایپ یا فونتی میخواد که لطیف باشه، ظریف باشه، عین صلح باشه، باید عین به قول من عین جنس باشه. تایپوگرافی ها زمانی که آقای عابدینی این کار کرد که رفتار نو و تازه‌ای بود و این حرف را هم سر زبان ها انداخت، بسیار مباحث پیش کشیده شد. یک جاهایی هم یک خلط مبحثی اتفاق افتاد که فرقشون با کالیگرافی چیه؟ کالیگرافی هم خوشنویسی سنتی است. تایپوگرافی در حوزه معاصر گرافیک و چاپ واقع میشه، با تایپ سر کار داره. فرقشون با هند رایتینگ چیه؟ دستنویس. این بخشی از این کارهایی که من میکنم دستنویس هستن، اینا تایپوگرافی نیستند، با تایپ سر کار نداره. اما چون بعضی اروپایی ها این کار کردن، هند رایتینگ کردند و حتی کالیگرافی رو به همدیگر پیچاندند که در ایران هم شد، به طور کلی نام تایپوگرافی روی اینها باقی موند. مثل هووره که به جارو برقی میگیم و مثل تایده که به پودر لباسشویی ما میگیم. اما اینا اسامی متفاوتی دارن. در اون کتابی که عرض کردم آقای مسقالی نوشتن، این تفکیک ها رو انجام دادن. اتفاقی که آقای عابدینی انداختن اتفاق تازه‌ای بود، اما بیراهه‌ای که بسیاری
رفتند که به اینجا انجامید که الان هم متاسفانه همچنان یه خب فروکش کرده خوشبختانه ولی ادامه داره. مثلا ه رو پشت رو می نویسند یا به جای هی انتها هی دو چشم مثلا میگذارند. اینا جز بازی چیزی نیست. برای که من اگر وردارم به جای یک هی انتهای حروف که هی گرد تکیست هی دو چشم بذارم، چه چیزی افزودم جز یک بازی یا یک بازی گوشی؟ و بسیاری از این پیچاندن ها که به شخص من هم همیشه نوشتم و یا این دعوی رو کردم که مخدوش کردن کلام فارسی است روی جلد کتاب هایی که اسم کتاب رو من نمیتونم بخونم. باور کنید نمیتونم بخونمش. دارم اینجا که نشونتون بدمت. جایزه میذارم اگه تونستید در نگاه اول بخونید. اینا خطاهایی بود که بعداً دوستان رفتن در پی این قضیه و خوشبختانه بعضی برگشتن اصلاح کردن و بسیاری دوستانم خطاهاشون رو نمیپذیرند.